پس از چند روز انتقاد شماری از اعضای مجلس نمایندگان از چگونگی کارکرد اداره تدارکات ملی و اتهام‌های فساد در هنگام بستن پیمان‌ها از سوی این اداره، امروز رئیس تدارکات ملی برای پاسخگویی به مجلس آمد. اداره تدارکات ملی صدها پروژه را با واحد عملیاتی ریاست جمهوری بدون در نظر داشت ظرفیت‌های تکنیکی، معیارهای تدارکاتی و دیگر موارد اعطا نموده است. اما این اداره حداقل در یک ماه 10 میلیارد افغانی از شما پروژه گرفته. در کنار این که ما ایجادش نکردیم، اصل قانونی از زیر شما لطف کنید به ما بگین. زینی داسی د نفت و قراردادونه شتون لري چې شمیری د ټنو 50 وارد سی سل دی. اما رئیس اداره تدارکات ملی هر گونه کارکرد غیر قانونی را از سوی خودش رد می کند. کوم مفسد دولتی مامورین، آیا مفسد شرکتونه یا داسې دولتي مامورین چې لوړ پوري وي که ټیټ پوري وي؟ دا لپاره چې ستاسو سوالو ته ځوابونه نه لري ټوله پړه پر تدارکات اچوي. آقای الهام همچنان وزارت زراعت را در انتقال گندم کمک شده هند که باید از بندر چابهار به کابل انتقال می‌یافت به کمکاری متهم می‌سازد. ارزیابی خود انجام دادیم در 5 کمپانی، 2 کمپانیش بین خود خیشاست. همی که آمده؟ وزارت زراعت به امضای خود وزارت بر ما معرفی کرده 5 کمپانی را. و برادرها نورم استاندارده که وزیر تجارت که رئیس به تدارکات میخواهیم که وزیر صاحب زراعت یا جلسه مشترک میگیریم که تا ملامت و سلامت معلوم شود. با این هم شماری از اعضای مجلس میگویند که حلقه های در داخل و نیز در بیرون از شورا در برابر اداره تدارکات ملی توطئه میکنند.